درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز در خدمتتونم. امروز با یک آموزش بسیار جذاب و زیبای دیگه، موتیف گل آفتاب گردون هستش که اون رو به صورت یک رومیزی دایره شکل بافت زدیم. البته شما میتونید با انتخاب نخهای ضخیم‌تر از اون به عنوان فرشینه هم استفاده کنید. من در این رومیزی از دو مدل موتیف استفاده کردم. یک مدل موتیف مربع هست و بعدیش موتیف نیمه همون موتیف آفتاب گردون یا که به صورت سگوش بافته شده، بسیار زیبا و چشم نواز. ویدیوی قبلی رانر این گل آفتاب گردون رو براتون آموزشش رو گذاشته بودم، لینکش رو بالا براتون میذارم که میتونید موتیف مربع رو آموزشش رو اونجا داشته باشید. و در این ویدیو آموزش موتیف نیمه و تبدیل اون به یک رومیزی بسیار زیبا با یک حاشیه بسیار زیباتر رو براتون اینجا آموزشش رو قرار میدم. امیدوارم که از این آموزش بسیار زیبا لذت کافی رو ببرید. و در ویدیو با توضیحات کامل براتون گفتم که چجوری میتونید این موتیف های زیبا رو تبدیل به دستگیری کنید. مرسی که با من همراه هستید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم با هم دیگه این آموزش بسیار زیبا رو داشته باشیم. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و یک زنجیره. این زنجیره جزو بافت محسوب نمیشه. میام در اون حلقه یک پایه کوتاه، یک زنجیره به عنوان یک پایه بلند و شروع به بافت میکنم. 7 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. 7 تا پایه بلند بافتم. 1 2 3 4 5 6 7 و با این یک کوتاه یک زنجیره 8. حالا نخ حلقه رو کشیدم، یک زنجیره میزنم، نخم رو اینجا میام قطعش میکنم و میتونم با سوزن یا یک قلاب ظریف‌تر نخ اضافه رو ببرم پشت بافتم. این قسمت رو هم به این صورت میاریم پشت بافت و تمیزکاریش رو انجام میدیم. در واقع این شکل کارمون هست. برای شروع رج بعدی با رنگ زرد کار رو ادامه میدیم. میایم روی اولین پایه که یک کوتاه یک زنجیره بود، روی زنجیره وارد میشم و یک پایه بلند ایستاده شروع رج میبافم. به این صورت یک زنجیره اینجا میزنم، میام روی حالا پایه بعدی، نخ اضافه همراه هم هست، با 2 تا پایه بلند نیمه یک خوشه میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم، میام روی پایه بعد تکرار میکنم با 2 پایه بلند نیمه یک خوشه و 3 زنجیره و این الگو رو 6 بار تکرار میکنم، یعنی باید 6 تا خوشه داشته باشیم. خب به این صورت اون رو کامل میکنم. به این صورت من 1 2 3 4 5 6 تا خوشه دارم، یک پایه بلند اینجا، یک فضای تک زنجیره‌ای و 1 2 3 4 5 تا فضای 3 زنجیره‌ای. بعد از خوشه آخر یک زنجیره میزنم، میام روی پایه بلند تکی که اینجا بافته بودم یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم و به این صورت اینجا نخم رو کاتش میکنم. به این شکل در میاد. برای شروع رج بعدی با رنگ سبز کار رو ادامه میدیم. میایم از روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم وارد میشیم و یک پایه بلند ایستاده شروع رج باز هم میبافیم. میام در فضای تک زنجیره‌ای حالا 3 تا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 زنجیره میزنم. این خوشه فضا رها، روی خوشه بعدی یک پایه کوتاه میبافم
3 زنجیره میزنم. فضا رها، خوشه بعدی رها. در فضای بعدی میشه گوشه کار من. پس اینجا 3 تا پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم، همونجا 3 پایه بلند دیگر رو تکرارش میکنم. 1 2 و 3 زنجیره میزنم، خوشه فضا رها میشه. روی خوشه بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 3 زنجیره میزنم. فضا خوشه رها. در فضای تک زنجیره بعدی میتونم اضافه نخم رو هم بیارم و همزمان ببافم. 3 تا پایه بلند میبافم و روی پایه بلندم هم یک پایه بلند میبافم. 1 زنجیره میزنم، نخم رو اینجا قطعش میکنم. به این صورت میشه شکل کارمون. بافت رو شروع میکنیم. از روی اولین پایه بلند تکی که بافته بودم وارد میشم و یک پایه متوسط میبافم. به این صورت میام روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه متوسط. یعنی این قسمت من 4 تا پایه متوسط بافتم و در ادامه فضای زنجیره زرد رنگ و سبز رنگم رو با هم میگیرم و 3 پایه بلند میبافم. 2 و 3. این پایه کوتاه رها میشه. این 2 تا فضای زنجیره رو با هم میگیرم و 3 پایه بلند میبافم. 3 پایه بلند هم توی این فضا میبافم و ادامه میدم روی 3 تا پایه بعد هر کدوم یک پایه متوسط. 1 2 و 3. در فضای زنجیره گوشه یک پایه متوسط، 3 زنجیره، همونجا یک پایه متوسط میبافم و روی 3 تا پایه بعد دیگه از اینجا به بعد نیمش تکرار نیمه سمت قبل هست. 3 پایه متوسط هم اینجا میبافم، فضای زنجیره ای رو با هم میگیرم و 3 پایه بلند این قسمت بافت میزنم. 2 و 3. پایه کوتاه رو رها میکنم، فضای بعد رو میگیرم و 3 پایه بلند هم اینجا میبافم. به این قسمت که رسیدم نخ اضافه رو با میارم، خیلی نکشین که کشیده بشه و همزمان تمیزکاریش رو انجام میدم. این قسمت 4 تا پایه متوسط بافت میزنیم. 1 2 3 و پایه آخر 4. به این صورت و در ادامه حالا 1 2 3 زنجیره میزنم. همینجا که پایه متوسط آخر رو بافتم میام یک پایه متوسط دیگه میبافم. این یک گوشه بافت من هست. میخوام این قسمت رو ببینید، یک گوشه اینجا دارم، یک گوشه اینجا و اینجا رو میبافم تا برسم اینجا یک گوشه درست کنم. خب و در ادامه خود پایه بلند سبز رنگم رو دورش رو میگیرم. حالا 2 تا پایه متوسط اینجا میبافم. دور پایه زرد رنگ، 2 پایه متوسط، دور پایه قهوه‌ای رنگم، 2 پایه متوسط. در مرکز کار قهوه‌ای رنگمون هم 2 پایه متوسط و از این به بعد تکرارش میکنم. دور پایه قهوه‌ای، 2 پایه متوسط، دور پایه زرد رنگ، 2 پایه متوسط، دور پایه سبز رنگ، 2 پایه متوسط و میام کنار پایه متوسط اولی که تو ابتدای رجم بافتم اینجا
یک پایه متوسط هم اینجا میبافم. 1 2 3 زنجیره میزنم، نخم رو اینجا کاتش میکنم و میام اتصال میدم. ببینید این کوتاه اول رج بود، به این کار ندارم. روی دومین پایه متوسط پایه متوسط میام اتصال میدم و به این صورت که گوشه بافتم رو هم داشته باشم و میارمش اون رو پشت بافتم. میتونید با سوزن راحت تر انجام بدید، طوری که ببینید این فضا رو من داشته باشم. و حالا یه مقدار اون رو میکشم به این صورت. یه گره هم حالا اینجا بزنیم که این محکم بشه. میشه پشت بافتمون نخهای اضافه رو میچینیم دیگه، چون اینا رو توی بافت ما گرفتیم دیگه. خب به این صورت میشه شکل بافتمون. از این مدل باید 4 عدد درست کنیم ببافیم. پس اون رو ببافیم و بیایم بر اتصال. خب دوستان، من یک توضیحی اینجا بهتون بدم. این الان کوچکترین سایزی هست که ما میتونیم این موتیف رو داشته باشیم به شکل دایره، که میتونید از اون به عنوان دستگیره هم استفاده کنید که پشت رو میتونید آفتاب گردون داشته باشید یا فقط یک رو. تو ویدیوهای قبلی تو دستگیره های دایره‌ای که با هم آموزش دادیم کامل گفته شده. حالا اگر بخواید گرد بافی پشت بافت داشته باشید به این صورت. ببینید من توی این کار 5 تا موتیف مربع کامل دارم و 4 تا موتیف نیمه دارم، موتیف 3 گوش دارم. حالا شما این کار رو تو هر سایزی که ببافید، تعداد موتیف های مربعتون هر چقدر بود، تعداد موتیف های نیمه‌تون باید همون 4 تا بشه. من اینجا یک روش دوخت این، یعنی مونتاژ و وصل کردن این رو بهتون اینجا میگم که در ادامه به هر تعداد که خواستید ببافید بدونید باید چه کار کنید که سختتون نشه. ببینید دوستان، به این صورت ما بافت میزنیم، دوخت میزنیم برای اتصال کارمون توی این سایز. از قسمت 3 گوش شروع میکنیم به این صورت تا اینجا. بعدی از این قسمت تا این قسمت 3 گوش، از اینجا تا قسمت 3 گوش سمت دیگه همین موتیف 3 گوش و قسمت آخر هم که اتصال این قسمت رو دارید و در آخر که دورگیری بافتمون هست. خب این روش اتصال این کار دایره شکلمون در این سایز هست. خب برای دایره بزرگتری که حالا من به این اندازه بافتم، شما حالا میتونید هم نختون ضخیم‌تر باشه این اندازه اگه این تعداد میبافید که کار بزرگتری داشته باشید، یا اینکه برای بزرگتر شدن باید خب تعداد موتیفاتون بیشتر باشه. برای اتصال این اندازه هم به همین صورتی که میگم دوستان دقت کنید، من هنگام اتصال فقط آموزشش رو اتصال میدم. به این روش شما همه رو کامل میکنید. از این گوشه 3 گوش، از این قسمت تا به اینجا دوخته میشه، این قسمت بعدی از این قسمت 3 گوش شروع میکنیم تا این قسمت و بعدی به این صورت و بعدی به این شکل و قسمت آخر هم که به همین صورت بافته میشه و اتصال داده میشه و در آخر دورگیری برای دور کامل کارمون هست. خب حالا شما با این روش گفته شده هر تعداد، هر سایز فرشین اینا بخوایم ببافید خیلی راحت میتونید اون رو ببافید. خب برای اتصال بافتمون قرار شد که این به این صورت گوشه بافت رو اتصال بدیم. پس من اول این دوتا موتیف رو میارم، پشت و رو میکنم موتیف هام رو به هم و میام با یک نخ میگیرم. ببینید به این صورت پشت بافت سمت من هست و اینجا میام یک گره میزنم، کار رو محکم میکنم
به این صورت. خب حالا کار رو دوباره به رو میارم و در ادامه ببینید یه دونه زنجیره از این 3 تا زنجیره‌ای که اینجا داشتیم و یک زنجیره اینجا رو میگیرم. فعلا رو پایه نیستم، روی زنجیره. خب یک لوپش رو میگیرم، زنجیره بعدی هم به همین صورت، یک زنجیره موتیف بعدی هم به همین صورت یک لوپش رو میگیرم، یک بست میزنم و حالا از روی اولین پایه یکی از لوپ ها هر دو روی کار رو میگیرم با یک بست، اونها رو به هم اتصال میدم. بستاتون زیاد کشیده نباشه که کار کشیده نشه. به این صورت تا انتهای این موتیف ها با بست یکی از لوپ ها نخ ها رو میگیریم، یکی از لوپ ها رو میگیریم و به این صورت اون رو به هم اتصال میدیم. پایه آخر رو که بافتیم حالا میرسیم به زنجیره ها. یه دونه از زنجیره ها رو میگیرم، یک لوپش رو، و زنجیره بعدی این سمت رو هم میگیرم. به این صورت یک پایه بست زدم و کار رو اتصال دادم. حالا میتونیم اون رو به این صورت با دستمون صافش کنیم. خب حالا قرار هست که این موتیف دوباره بیاد به این قسمت اتصال داده بشه. پس میارم موتیف بعدی رو روی زنجیره سومش میام یک نخ میگیرم. اینجا ما 3 تا زنجیره داشتیم، روی زنجیره سوم یک نخ میگیرم و این قسمت هم یک نخ میگیرم روی زنجیره و به این صورت اتصال میدیم کارمون رو. حالا برای من یه خورده صفر شد اینجا و به همین صورت از روی پایه اول شروع میکنیم به همین روش گفته شده که بسیار آسون هست و البته بسیار زیبا. ادامه میدیم. روی هر کدوم از پایه ها یکی از لوپ ها رو میگیریم و با یک بست اونها رو به هم اتصال میدیم تا به گوشه برسیم. به قسمت گوشه باف دوباره یکی از زنجیره ها رو از هر دو طرف میگیریم و به این صورت کار رو اتصال میدیم. ببینید این میشه شکل بافتمون. با دستمون اون رو به این صورت مرتب میکنیم. خب و در ادامه حالا اینجا من یک زنجیره میزنم، این قسمت رو دیگه نخم رو میام کاتش میکنم. خب دوستان به این صورت ببینید اتصال یک قسمت داده شده. حالا همونطور که گفته شد طبق روشی که گفتم باید از این قسمت دوتایی شروع به اتصال کنیم و ادامه بدیم تا به اینجا اتصال رو بدیم. برای این کار هم دوباره به همون صورت، هیچ فرقی نمیکنه به چه روش بوده. میایم این قسمت رو نخمون رو وارد میکنیم و یه گره میزنیم و محکم میکنیم و به همون روشی که گفتم کار دوباره به رو برمیگرده. ابتدای بافت باید این دوتا به هم اتصال داده بشه. پس به همون روش از روی این زنجیره آخری که من دارم میام شروع میکنم. نخم رو محکم کنم. حواستون باشه که موتیف ها همه به رو باشه. از یه زنجیره آخر که اینجا هست و این قسمت هم از روی زنجیره بست میزنیم و اتصال میدیم. دوباره از روی پایه ها هر کدوم یکی از لوپاش رو میگیریم و به این صورت به همون رو اتصال میدیم.
دیگه بافت تکرار هست دوستان از این به بعد. و دوباره به قسمت گوشه که رسیدم یکی از زنجیرهای هر کدوم از موتیف ها رو میگیرم، زنجیره اولش رو، و به این صورت بافتم رو اتصالش میدم. خب ببینید به این شکل میشه بافتم. و به این صورت به این قسمت که رسیدم دوباره باید بیام حالا این موتیف رو به این موتیف اتصال بدم. به همین صورت کاملش میکنیم. دور تا دور اون رو ادامه میدیم. خب همینطور که میبینید من دور تا دور کارم اتصال موتیف هامو رو به این صورت انجام دادم. بسیار تمیز و زیبا هم شده بافتمون. نخم رو هم اینجا قطع نکردم. برای شروع بافت حاشیه با یک بست میام روی زنجیره بعدی و حالا در فضای زنجیره‌ای که الان اینجا دارم 2 تا پایه متوسط میبافم. 1 و 2. میتونم به اولین پایه متوسطم یه مارکر بدم که ابتدای رجم رو داشته باشم و به این صورت و شروع میکنم از روی اولین پایه هر کدوم میام یک پایه کوتاه میبافم از روی پایه اولم تا برسم به گوشه بافتم. به این صورت ادامه میدم. ممنون میشم دوستان لطف کنید اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک کنید. ادامه میدم بافت پایه کوتاه رو روی همه پایه ها، چه پایه بلند چه پایه های متوسط. خب رسیدم به فضای زنجیره‌ای. اینجا 2 پایه متوسط میبافم. این فضا رها میشه این قسمت. در فضای زنجیره‌ای بعدی 2 پایه متوسط میبافم و این الگو باید تکرار بشه. روی همه پایه ها هر کدوم یک پایه کوتاه بافت میزنم. به این صورت در فضای زنجیره‌ای 2 پایه متوسط، فضای زنجیره‌ای بعدی تکرارش میکنم 2 پایه متوسط و به این صورت بافتم رو دور تا دور کارم تکرارش میکنم. در آخر رج توی فضای آخرمون 2 تا پایه متوسطمون رو که بافتیم مارکر رو در میاریم و بست میزنیم روی اولین پایه متوسطمون. برای شروع رج بعدی میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم و به اون یک مارکر میدم که به عنوان یک پایه بلند برای من شد. یک پایه کوتاه، یک زنجیره و بافت رو ادامه میدم. میام روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافم و به همین صورت توی این رج روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند میبافیم. ادامه میدیم چه پایه کوتاه باشه چه پایه متوسط که انتهای هر موتیف بافته بودیم. خب به این صورت ادامه میدم. پایه بعدی یک پایه بلند، روی هر کدوم از پایه ها یک پایه بلند بافتم و در نهایت در پایان این رج من باید 224 تا پایه بلند داشته باشم. خب به این صورت اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم این بست میزنیم روی همون یک زنجیره‌ای که داشتیم که بالای پایه کوتاه بود. برای شروع رج بعدی میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم. دوباره به این پایه کوتاهم یک مارکر میدم
و شروع به شمردن میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا پایه کوتاه که بافتم. پایه 14 2 تا پایه کوتاه باید یک جا ببافم و ادامه میدم. دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بله 13 تا تک بافتم پای کوتاه. پای بعدی 2 پای کوتاه یک جا و افزایش دارم و این الگو باید تکرار باشه. 13 تا پای کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. پایه بعد 2 تا پای کوتاه یک جا می بافم و به این روش الگوم رو تکرار می کنم. به آخر رشت که رسیدیم روی آخرین پایه 2 تا پایه کوتاه بافتیم و میایم بست میزنیم به اولین پایه کوتاهی که داشتیم. میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه، یک زنجیره که برای من به عنوان یک پایه بلند هستش. به زنجیره دوباره مارکر. البته اینجا دیگه چون این رج رو متفاوت هست، حالا مارکر هم نزدید مشخص میشه. خب به عنوان یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، بعدی هم یک پایه بلند، یعنی من 3 تا پایه بلند بافتم. 2 زنجیره میزنم. 3 تا پایه بعد رو رها میکنم. 1 2 3 پایه رها. روی پایه 4 یک پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. همونجا دوباره یک پایه بلند دیگه میبافم. 2 زنجیره میزنم. ادامه میدم. 1 2 3 پایه رها. روی پایه 4 یک پایه بلند، بعدی هم یک پایه بلند، پایه بعد یک پایه بلند، 3 پایه بلند کنار هم بافتم. 2 زنجیره میزنم و 3 پایه رها میکنم. 1 2 3 پایه رها. روی پایه 4 تکرار میکنم. یک پایه بلند، 5 زنجیره و همونجا یک پایه بلند. 2 زنجیره میزنم. ادامه میدم. میام 3 پایه رو رها میکنم. 1 2 3 روی پایه 4 شروع به باف میکنم. 3 پایه هر کدوم یک پایه بلند میبافم. 1 2 زنجیره، 1 2 3 پایه رها. روی پایه 4 یک پایه بلند، 1 2 3 4 5 زنجیره. همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره و به همین صورت الگومون رو تکرارش میکنیم. در آخر رنج 2 تا زنجیره رو زدیم و میایم بست میزنیم. این 3 پایه رها میشه. روی یک کوتاه زنجیره داشتیم روی
زنجیره بست میزنیم. برای شروع رج بعدی میام روی پایه بعد یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم و میام درون این پایه ها رها، درون فضاها توی این رج توی این فضاها بافت انجام میشه و روی پایه بلند و وسط. در فضای 5 زنجیره بعدی شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. 10 تا پایه بلند بافتم و یک زنجیره میزنم. جنبم زنجیرش رو بله زدم. میام روی پایه بلند وسطی، پایه اول رها میشه، روی پایه بلند بعدی یک پایه کوتاه میبافم، یک زنجیره میزنم. ادامه میدم در فضای 5 زنجیره بعدی 10 تا پایه بلند رو. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. یک زنجیره میزنم، یک پایه رها، پایه بعدی یک پایه کوتاه، یک زنجیره و میام درون فضای بعدی تکرار میکنم 10 تا پایه بلند رو و به همین روش دور تا دور اون رو کامل میکنم. به آخر رج که رسیدیم 10 تا پایه بلند رو بافتم، یک زنجیره میزنم، بست میزنم روی اولین پایه کوتاه، همینجا نخم رو قطعش میکنم و میبرم پشت بافت و تمیزکاریش رو انجام میدم به این صورت. و در ادامه میشه شکل بافتمون. باز قرار با همین رنگ ادامه بدیم. بافتمون رو شروع میکنیم از 10 تایی ها. پایه بلند اول رو رها میکنم، روی پایه بلند بعدی قلاب رو وارد میکنم، به صورت برجسته از پشت یک پایه بلند میبافم و یک زنجیره میزنم. پایه بعدیش هم به همون صورت یک پایه بلند برجسته از پشت میبافم، یک زنجیره میزنم. پایه بعد رو 2 بار نخ سر قلاب به صورت برجسته از پشت یک پایه دوبل میبافم، یک زنجیره میزنم، 2 بار نخ سر قلاب. پایه بعدی رو هم به همین صورت یک پایه دوبل برجسته از پشت و 2 زنجیره میزنم. پایه بعد یک پایه دوبل برجسته از پشت میبافم، یک زنجیره میزنم، ادامه میدم، 2 بار نخ سر قلابم. پایه بعد یک پایه دوبل برجسته از پشت، یک زنجیره. روی 2 تا پایه بعد هر کدوم یک بلند برجسته از زیر میبافم که یک زنجیره هم فاصله میدم، 1 و 2. ببینید به این صورت. ما بعد از بلند برجسته از پشت دوم که بافتم دوباره یک زنجیره میزنم. به این کوتاه کار ندارم، میام روی 10 تایی بعدی تکرار میکنم. پایه اول رها میشه، از پایه بعدی یک بلند برجسته از پشت، یک زنجیره، بعدی یک پایه بلند برجسته از پشت، یک زنجیره، پایه بعد یک دوبل برجسته از پشت و یک زنجیره، پایه بعد یک دوبل برجسته از پشت، حالا 2 زنجیره و تکرار میکنم به معکوس. پایه بعد یک دوبل برجسته از پشت، یک زنجیره، بعدی یک پایه
دوبل برجسته از پشت، یک زنجیره، پایه بعد یک پایه بلند برجسته از پشت، یک زنجیره، بعدی یک بلند برجسته از پشت، یک زنجیره. پایه اول و آخر 10 تایی ها رها شده. خب میشه شکل بافتمون و به همین صورت اون رو تکرار میکنم. در آخر رجمون به این صورت بافت رو که به اتمام رسوندیم، یک زنجیره آخر رو میزنیم، بست میزنیم روی اولین پایه بلند برجسته از پشت که بافته بودیم. حالا برای شروع رج بعدی و رج پایانی بافتمون میام درون فضای تک زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم، میام روی خود پایه کوتاه به این صورت یک پایه کوتاه دیگه میبافم و اون رو تبدیل به یک پایه پیکوت میکنم. در فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و اون رو تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و تبدیلش میکنم با یک پایه کوتاه به پایه پیکوت. حالا میرسم به فضای 2 زنجیره‌ای. یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم و تبدیلش میکنم به پایه پیکوت. همونجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم به این صورت. میام تو فضای بعدی یک پایه کوتاه و تکرارش میکنم، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت. فضای بعدی یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و یک پایه پیکوت. فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت. ببینید این قسمت این رو بچینم. خب به این صورت بافتمون در میاد که روی همه قسمت ها باید این الگو تکرار بشه. 3 تا پای پیکوت اینجا بافتم با 3 زنجیره. این وسط تو فضای 2 زنجیره‌ای یک پای کوتاه، 6 زنجیره، یک پیکوت و همونجا یک پای کوتاه دیگه بافتم. بعد از این کوتاه حالا یک زنجیره میزنم، میام روی قسمت بعدی فضای تک زنجیره بعدی تکرار میکنم، یک کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت. فضای بعد یک کوتاه، 3 زنجیره و یک پایه پیکوت. فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت. فضای 2 زنجیره، یک پایه کوتاه، 2 3 4 5 6 زنجیره و پایه پیکوت. همونجا یک پایه کوتاه. فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت. فضای بعد یک پایه کوتاه، تکرارش میکنم دیگه، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت. فضای بعد یک پایه کوتاه، 3 زنجیره، یک پایه پیکوت. یک زنجیره میزنم و میام روی قسمت های بعدی به همین صورت الگوم رو تکرارش میکنم. میشه شکل بافتمون و به همین ترتیب اون رو کامل میکنم. خب دوستان، این هم از پایان آموزش این رومیزی گل آفتابگردونمون، یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبا و حاشیه بسیار زیباتر. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم همچنان شما رو در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.